अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। امروز باید بین همه من تک باشم. همه دوستای اسین هستن، خانواده هاشون هم احتمالاً میان. همه باید فقط منو نگاه کنن و به خوششانسی اسین قبطه بخورن. باید خیلی خوشگل به نظر بیام. خانم جان راننده آماده است. باشه تو برو، من میام. مراد چطوری پسر؟ خدا رو شکر عالیه. مراد ایشون همسر من حنا و حنا مراد دوست خانوادگی خیلی خوبمه. وای خیلی خوشبختم داداش اسین، همسرتون خیلی خوشگله. بالاخره همسر منه دیگه. ممنونم. بعداً بازم میبینمتون. بریم. دانیال چطوری پسر؟ خوبی؟ من خیلی خوبم، شما چطوری؟ حنا این دوستم دانیاله، هم دوست خیلی خوبمه هم همکلاسی دانشگاهم. سلام زنداداش. علیک سلام. زنداداشمون کجاست؟ همینجا الان پیداش میشه. من اینجا. تو همسر اسینی؟ شما همدیگه رو میشناسین؟ میشناسم؟ آره خیلی خوب میشناسم. ما دوستای دانشگاه بودیم. راستی تو چطوری از خانم شهزاد به خانم اسین تبدیل شدی؟ دانیال تو میدونستی؟ حنا با یه تاجر بزرگ ازدواج کرده بود، ولی فکر کنم اونم فریب داده و ازش جدا شده، همونطوری که ما رو فریب داد. رومینو بعداً حرف میزنیم، لطفاً ساکت شو. کاری که با دوستات کردی و هیچ وقت یادم نمیره. تو ما رو تحقیر کردی. تمام مدت داشتی فریبمون میدادی. فکرشم نمیکردم همچین آدمی باشی. خفه شو. حنا این چه طرز حرف زدن با یکی دیگه است؟ اسین مگه نمیبینی چه جوری با هم حرف میزنه؟ از اینجا بریم. داداش اسین واقعا خیلی مراقب باشین. شما با یه زن هیله‌گر و مکار ازدواج کردین. رومینا لطفاً. دلم خیلی برای داداش میسوزه. حنا بهتر از اینجا بریم. بیا بریم. اسین لطفاً. رومینا لازم بود اینجوری حرف بزنی؟ من فقط واقعیت رو بهتون گفتم. آخه تو که نمیدونی اون چقدر دروغگو و مکاره. اما الان اصلاً زمان مناسبی نبود. من دیگه حرفی ندارم. اسین کاش میذاشتی من حرف بزنم. حنا لطفاً بهتره تو خونه در مورد این موضوع حرف بزنیم. الینا تو دوستی نداری؟ دارم، ولی برای چی میپرسی؟ چون هیچ وقت در موردش نگفتی. چون هیچ وقت نپرسیدی. حالا چطور یهو یادت اومد ها؟ داشتم فکر میکردم که دعوتشون کنی خونه. هم میبینیمشون هم حالا هوا عوض میشه. فکر بدی نیست.
پس دعوتشون کن. یه روز خاص باشه یا هر روزی که شد؟ هر موقع دلت خواست، فقط قبلش بهم خبر بده، اون روز نرم شرکت. خوبه. پس من فردا دعوتشون میکنم. عالیه. ये खाने की टेबल पे देर से आना इन दोनों बाप बेटों का विरासती मसला है। اسیم باور کن که اون هرچی که میگفت همش دروغ بود. لطفاً هنا، من اصلا دلم نمیخواد الان راجبش حرف بزنم. اما من میخوام حرف بزنم. تو همینجوری به حرف هر کسی اعتماد میکنی؟ من همسرتم اسیم. تو باید به من اعتماد کنی. هنا، امشب اتفاقی افتاد که نباید میافتاد. اونا در مورد من چه فکری میکنن؟ تو به این فکر کردی؟ ولی همه حرفاش دروغ بود. اون دروغ میگفت. اون چرا دروغ بگه؟ مگه باهات دشمنی داره؟ چرا باید آبروتو جلوی همه ببره؟ آره، با هم دشمنی داره. هم کلاسی دانشگاه بود. دوست صمیمی بود. سر یه موضوع کوچیک با هم دعوا کردیم. بعد اون دنبالشو ول نکرد، گفت انتقامشو میگیرم. انتقامشم گرفت. ببین هنا، من نمیدونم ولی هر اتفاقی که امشب افتاد به ضرر من تموم شد. هنا، به هم بگو من چطوری جلو دوستام سرمو بلند کنم؟ چطوری باهاشون روبرو بشم؟ تو به من بگو که این وسط تقصیر من چیه؟ ببین، الان هیچی نمیدونم، اما لطفاً چند ساعتی منو تنها بذار. الان نمیخوام باهات حرف بزنم. اون چرا دروغ بگه؟ مگه باهات دشمنی داره؟ چرا باید آبروتو جلو همه ببره؟ هنا، امشب اتفاقی افتاد که نباید میافتاد. اونا در مورد من چه فکری میکنن؟ تو به این فکر کردی؟ بمیری رومینا، ایشالا بمیری. چطور سینو راضی کنم؟ چی بهش بگم که بهم اعتماد کنه؟ الینا، تو خوبی؟ شهزاد، اشتباهی به هم خوردیم. عمدن این کارو نکرد. اشکال نداره. اشتباهی به هم خوردیم. الینا، اشکال نداره. شما مشغول باشید. لطفاً غذا بکشید. تو هم بیا لباساتو عوض کن. شهزاد، اون اتفاق به خدا عمدی الینا، نبود. من میدونم اون اتفاق عمدی نبود. تو هیچ تقصیری نداری. واسه یه موضوع کوچیک اینجوری ترسیدی؟ اشکال نداره، اتفاقه. من فکر کردم شاید اشتباه برداشت کنی. چه برداشتی کنم؟
نمیدونم. گوش کن الینا، تو همسر منی، خیلی هم دوستت دارم، بهت اعتماد دارم، فقط آروم باش. حالا اگه حاضری بریم پایین، همه منتظرن. بریم. بفرمایید. خدا رو شکر همه غذا کشیدن. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. بگیرش. آقا پروژه که آماده است. فقط یه سری هزینه است که باید پرداخت بشه. پس شما از صندوق شرکت بگیرید. آقا اونجا پول نقد موجود نیست. واسه همین خواستم بهتون بگم. آها. باشه، پس من یه چک براتون می‌نویسم و میفرستم. ممنونم آقا. پول نقد واسه صندوق گرفته بودم. احتمالاً عجله داشتم گذاشتم خونه. فردا اونو میارم شرکت. باشه آقا، ممنون. الینا از هر موضوعی میترسه. درونش پر از ترس و وحشته که از بین بردنش زمان طولانی میخواد و اینو من باید خیلی خوب مدیریت کنم. اون موقع میتونم موفق بشم و ترسش رو از بین ببرم. الو؟ شنیده بودم دخترها بعد از ازدواج واسه خانواده شوهر عزیز میشن، اما خانواده شوهر تو بزرگ نیست. چطوری اینقدر عزیز شدی؟ ها؟ تو مطمئنی که نمیتونم عزیز بشم؟ داشتم غذای مورد علاقه‌شو درست میکردم. اوه به که اینطور. یه چیزی بپرسم، خدمتکاری خونه مگه آشپزی بلد نیستم؟ چرا؟ واسه شوهرم نباید خودم آشپزی کنم؟ در ضمن امروز قراره دوستش بیاد. شهزاد که نمیذاش، ولی گفتم حالا که دوستش قراره بیاد بهتره خودم آشپزی کنم. خیلی هم خوب خوش بگذره. الینا، یه چیزی ازت بپرسم. تو خوشحالی مگه نه؟ راستش بیشتر از خوشحالی یه جورایی باورم نمیشه. چیو باور نمی کنی؟ باورم نمیشه که این آدم خوب چطور ممکنه شوهرم باشه. و به خاطر همین باور نداشتن داری کارهای احمقانه انجام میدی. ای بابا، 1000 بار گفتم اشتباه کردم، دیگه اشتباه نمی کنم. نمیپرسی کی گفته؟ کی میتونه بگه؟ یا آکسا گفته یا مامان گفته. شهزاد که اصلا نمیگه. ببین الینا، هر کی میتونه تجربیات تلخ داشته باشه، ولی به این معنا نیست که یه بخشی از زندگیمون بشه. از اونا باید درس بگیریم و ازشون بگذریم. فقط زمانی میتونیم بریم جلو که قوی باشیم و بتونیم به دیگران اعتماد کنیم. الینا، به داداش شهزاد اعتماد کن. دارم تلاشمو میکنم. آفرین. مامان خیلی نگران شده بود. ببین الینا، اگه اتفاقی برات میفته خودت مدیریتش کن. به من زنگ بزن یا به آکسا زنگ بزن، ولی لطفاً به مامان چیزی نگو.
میدونی که یه وقتایی فشارش بالا پایین میشه. چشم خانم، از این به بعد حواسم هست. حالا گوشی رو قطع کن، باید غذا درست کنم، کار دارم. باشه؟ من دیگه رفتم، خدافظ. هانا، من اینجا پول گذاشته بودم. انگار یه مقداری ازش کم شده. مطمئنی همینجا گذاشته بودی؟ آره دقیقا همینجا گذاشته بودم. دیگه کجا باید بذارم؟ ببین خوب فکر کن، حتما یه جایی گذاشتی و یادت نیست. پول شرکت بود. نمیدونم چرا آورده بودمش خونه. بی خیال، تو ندیدیش؟ نه من ندیدمش اسیم. حالا تو نگران نباش، حتما یه جایی گذاشتی دیگه. تازه‌شم من از کجا بدونم تو که به من نگفتی هیچ وقت پولتو کجا میذاری؟ پس کی میدونه؟ برم از همسایه ها بپرسم که تو خونه پول گذاشتم و الان یه مقداریش گم شده؟ پس کی باید بدونه هنو؟ میدونم الان نگرانی، ولی چرا اینجوری به من میتوپی؟ از خالده بپرس. اون هر روز واسه تمیزکاری میاد اینجا. من چند بار بهت گفتم نذار اونا وارد اتاق بشن. و منم چند بار بهت گفتم که در اتاق یا کمد قفل کن. ولی تو کجا حواست به این چیزاست؟ نمیدونم از کی بپرسم. امروز پول گم شده، فردا شاید یه چیز دیگه گم بشه. بعد از کی بپرسم؟ تو بگو از کی بپرسم؟ تو چی میخوای به من بگی اسیم؟ منظورت چیه که از کی باید بپرسم؟ توی این خونه من و تو و خالده هستیم. تو میخوای بگی من پولو دزدیدم؟ من اینجوری گفتم. منظورم این بود که تو هم بالاخره صاحب این خونه ای. پس حداقل حواست به مسئولیتات باشه. اگه تو مراقب نباشی پس کی باشه؟ منظور من فقط همین بود. اسین من مالک خونم، نگهبان که نیستم. اوف، حرف زدن با تو اصلا فایده ای نداره. اعصاب اسین از اولش هم خورد بود، الان بیشتر خورد شد. چیکار کنم که ازم راضی باشه؟ مریضی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اسی هنو چت شد؟ هنو بیبی خالده هنو چت شد دختر؟ هنو تو خوبی؟ هنو لطفاً چشماتو باز کن. هنو خالده هنو چت شد یهو؟ زود آب بیار لطفاً، آب بیار. هنو تو خوبی؟ هنو لطفاً چشماتو باز کن. هنو لطفاً چشماتو باز کن. هنو آب بخور. هنو لطفاً آب بخور. هنو تو خوبی؟ من کجا؟ تو خونه خودتی هنو، منم کنارتم. به راننده بگو ماشین رو روشن کنه. نه چرا؟ راننده برای چی؟ باید ببرمت پیش دکتر. چرا نداره؟ نه من الان این آبو بخورم خوب میشم. ولی اینجوری که نمیشه، باید بریم پیش دکتر. من که گفتم چیزیم نیست، فقط از دیشب چیزی نخوردم، احتمالا ضعف کردم. تو از دیشب غذا نخوردی؟ دیوونه شدی؟ چطوری میخوردم؟ تو ازم ناراحت بودی. تو واقعا دیوونه ای هنو. بیا بریم، لطفاً بیا بریم صبحونه بخوریم. نه
اول تو به هم قول بده که دیگه ازم ناراحت نیستی. هی بابا، من اصلا ازت ناراحت نیستم. فقط یکم عصبانی بودم. دست خودم نبود. یه چیزی گفتم. تو که میدونی 1000 جور فکر تو ذهن آدمه. نه جونم، من ازت ناراحت نیستم. همه چیو فراموش کن. تو واقعا فکر کردی اشتباه از من بوده؟ ای بابا، نه خیر. گفتم که 1001 جور مشکل هست تو شرکت. کارا درست و حسابی پیش نمیره. عصبی بودم. یه چیزی از دهنم در رفت، ولی ازت ناراحت نیستم. همه چی خوبه. نگران این موضوع نباش. بریم صبحونمونو بخوریم. بگو صبحونه رو بیاره همینجا. من هنوز یکم ضعف دارم. باشه، امروز صبحونمونو اینجا میخوریم. خالده بله آبجی. تو خونه بهت زنگ نزدم چون نمیتونستم جلوی الینا باهات راحت صحبت کنم شهزاد. خب بگو، اوضاع چطوره؟ شرایط الان بهتر شده؟ به نظر میرسه کم کم داره بهتر میشه، ولی کامل خوب نشده. شهزاد، چرا با دکتر امجد حرف نمیزنی؟ آبجی، اینجوری که باید الینا رو ببرم پیشش، ولی اون هیچ وقت راضی نمیشه بره دکتر. ببین، تو باید الینا رو متقاعد کنی. باید سعی خودتو بکنی. اما چطوری؟ اون همینجوری هم به خاطر گذشتش بهم بدبینه. اگه در مورد روانشناس بهش بگم همه چی بدتر نمیشه؟ ببین شهزاد، برای انجام یک کار هزاران روش وجود داره. اگه تو میتونی این شرایط رو خوب مدیریت کنی، خب پس مطمئنم میتونی اونو راضی کنی که بره پیش روان پزشک. این کارو باید خودت انجام بدی. از کجا معلوم؟ شایدم لازم نشد. من فعلا به روش خودم دارم پیش میرم. از قبل خیلی بهتر شده. ایشالا بهترم میشه. باشه، هر کاری میکنی با دقت و ظرافت انجام بده. اینجور مسائل خیلی حساسن. مواظب باش مشکلی پیش نیاد و دوباره همه چی خراب نشه. اینجور کارا سخته. متوجه منظورم میشی؟ اون همسر من آبجی. واسه همین زندگیش به زندگی منم گره خورده. و اینو خوب میدونم که مشکلات زندگیمو چطوری حل کنم. اگه اینجوریه که خیلی خوبه. خب آبجی، خداحافظ. نوری؟ بله خانم جان. این کیه؟ خانم جان این خب اون خب کیه؟ بگو دیگه. خب ایشون نامزد قبلی آقا شهزاد بودن. چرا میترسی؟ من میدونم که نامزد داشته. بیچاره فوت شده. لازم نیست بترسی. خب راستش فکر کردم شاید شما عصبانی بشید. من با این چیزا عصبانی نمیشم.
شما واقعا خیلی خوبید خانم جان، ولی اون حنا خانم هممون از دستش فراری بودیم به خدا. باشه فهمیدم. تموم شد؟ برو دیگه استراحت کن. بس اسین، دیگه خیلی خوردم. اینم بدش به من. ببین یه جوری مراقبمی انگار که من بچم. الکی برای چی از شرکت مرخصی گرفتی؟ ای بابا، کار من که از سلامتی تو مهمتر نیست که؟ سوپت هم که کامل نخوردی. چیزیم نیست، فقط سرم گیج رفت. اسین لطفا راستشو به هم بگو، تو ازم دلخور نیستی نه؟ ای بابا، گفتم که ازت دلخور نیستم. لطفا دیگه به این موضوع فکر نکن. هیچ وقت نباید ازم دلخور باشی. من نمیتونم ناراحتی تو رو تحمل کنم. باشه حنا، حالا چرا داری گریه میکنی؟ همینجوری دلم گرفت. تو واقعا دیوونه ای. حالا بی خیال، الکی تو رم ناراحت کردم. از خالده راجب پولا پرسیدی؟ ای بابا، منم کاملا فراموشش کردم. کجا میری؟ الان برمیگردم. خالده؟ بله آقا. خالده، اتاق منو تمیز میکنی دیگه، درسته؟ بله، همیشه من تمیز میکنم. خالده، من تو کشوی اتاقم یه مقدار پول گذاشته بودم، تو ندیدیش؟ همیشه بیرون کمدو تمیز میکنم. هیچ وقت داخل کمد یا کشو رو باز نکردم. خدا رو شکر با یه نقش بازی کردن شک اسین نسبت به هم برطرف شد. معذرت میخوام خالده، اون لحظه فقط تو به ذهنم رسیدی. واسه نجات خودم باید اسم یکی رو میبردم دیگه. قره به اسم تو افتاد. بعد از اینم به شانس خودت بستگی داره. خالده، کسی تو اتاقم رفته بود؟ منظورم اینه که به جز تو و حنا کسی دیگه ای نرفته بود تو اتاقم؟ چی میتونم بگم؟ من کسی رو ندیدم بره یا بیاد. اگه شما به هم شک دارید خب میتونید منو از کار اخراج کنید، ولی من ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال خیلی وقت کنید. پیش این کارو میکردم. این همه سال اینجا نمیموندم. باشه فهمیدم، ولی از این به بعد حواست باشه، چون که این اولین باره که تو خونه دزدی شده. من که همیشه حواسم هست، از این به بعد بیشتر مواظبم. خوبه، میتونی بری. چطوری؟ روزت چطور گذشت؟ خوب گذشت. مثل همیشه خوب بود. شهزاد، من امروز عکس نامزد قبلی تو دیدم. خیلی خوشگل بوده. خدا رحمتش کنه. آمین. تو دلتنگش نیستی؟ هستم، اما به عنوان یه دوست. الینا، هر آدمی که رفته گاهی بالاخره دلتنگش میشیم. یه دلتنگی ساده، فقط به عنوان یه دوست یا عزیزی که تو زندگیت بود. دروغ نمیگم، اولا خیلی دلتنگش بودم،
ولی الان نه. اما چرا؟ چون که تو الان تو زندگیمی. یه چیزی بپرسم؟ 2 تا بپرس. منم همونقدر دوست داری؟ اونقدری که اونو دوست داشتی؟ نه خیر. اونقدر نه. باشه. تو رو بیشتر از اون دوست دارم. خیلی بیشتر. مرسی. من بد نیستم. شهرزاد. باور کن من با کسی ارتباط ندارم. دارم راستشو میگم. تو بهم اعتماد داری مگه نه؟ الینا، من راست میگم شهرزاد. آره راست میگم. میدونم. آروم باشه آروم باش. من بهت اعتماد دارم. تو بیا اینجا. بیا عزیزم. آروم. صبر کن. دراز بکش. آروم. من نمیشناسم. فقط آروم باش. استراحت. بس. هیچی نه. الینا بس. خواهش میکنم گریه نکن. بسه. لطفا منو ببین. من اینجام. آروم باش. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.